اطلاعیه: تصاویری که در این مستند از گرگ‌های غارنشین مشاهده می‌کنید بازسازی شدند. به دلیل کمبود منابع و نبود تصاویر واقعی، تیم ما با استفاده از دانش علمی و تکنیک‌های پیشرفته این صحنه‌ها را خلق کرده است. هدف از این بازسازی‌ها ارائه تجربه ملموس و لذت بخش از زندگی این موجودات منقرض شده برای شما عزیزان است. امیدواریم از تماشای این مستند لذت ببرید. این قسمت مستند گرگ‌های غارنشین. دنیایی که با یخ و برف پوشیده شده، زندگی در اون درست مثل میدون جنگ میمونه. تنها قوی ترین، باهوشترین و بی‌رحم‌ترین ها در این سرزمین خشن دوام میارن. ولی از میان این سرمای سوزناک، گروهی از شکارچیان وجود داشتند که فرمانروایی این جهان یخزده رو بر عهده داشتند. شکارچیانی که حتی ماموت‌های غول‌پیکر هم ازشون وحشت داشتند. این موجودات مثل گرگ‌های معمولی امروزی نبودند. اونها گرگ‌های غارنشین بودند. شکارچیان مرموز و کشنده، با جثه بزرگتر از هر گرگ امروزی میشناسید و با دندون‌های بلندتر و پاهای عضلانی و ذهنی که تنها یک چیزی رو درک می‌کرد: بقا. زندگی برای این موجودات بیشتر از هر چیزی ارزشمند بود. و حالا سوالی که پیش میاد اینه که چطور این موجودات در عصر یخبندان، بی‌رحم‌ترین دوران زمین، تونستن زنده بمونن و چطور در دنیای قحطی و نابودی شکار می‌کردن و حتی چی شد که از صحنه تاریخ محو شدن. این موجودات سرسخت‌تر از اونی بودن که به همین راحتی منقرض بشن، ولی چه اتفاقی واسهشون افتاد؟ امروز قراره سفر ما به هزاران سال پیش آغاز بشه، به دنیای یخ، سرما و شکار مرگبار. در این مستند جواب تمام سوال‌های مربوط به کیو ولف رو خواهید شنید. با ما همراه باشید. ارائه شده توسط کانال یوتیوب آنچه گذشت. گرگ‌های غارنشین شکارچیان معمولی نبودند. اونها نه تنها از نظر جثه بزرگتر از گرگ‌های امروزی بودند، بلکه از هوش خارق‌العاده‌ای برای شکار بهره‌مند بودند. برخلاف بسیاری از شکارچیان اون دوران، اونها شکارهای خودشون رو تعقیب نمی‌کردند، بلکه اونها رو به دام مینداختند. این موجودات میدونستند که برای زنده موندن تنها قدرت بدنی کافی نیست. اونها استادان استراتژی بودند. اما هر شکارچی هر چقدر که قوی باشه، یک روز به پایان راه خودش میرسه. همون طبیعتی که این شکارچیان رو به اوج رسونده بود، حالا بر علیه اونها شده بود. دیگه خبری از ماموت‌های پشمالو نبود و حتی هیچ خبری از زمستان‌های بی‌پایان. زمین تغییر کرد و گرگ‌های غارنشین دیگه جایی در این جهان جدید نداشتند. این موجودات جوری تکامل یافته بودند که فقط در محیط‌های سرد میتونستن زنده بمونن. و زمانی هم که عصر یخبندان پی پایان رسید، اونها با یک دشمن بزرگ به اسم طبیعت مواجه شدند که در ادامه بیشتر راجبش با هم صحبت میکنیم. در دنیای ماقبل تاریخ، نبرد برای بقا همیشه ادامه داشت. اما بعضی از جنگ‌ها فراتر از یک رقابت ساده برای زنده موندن بودند. بعضی از نبردها مبارزه‌ای میان دو شکارچی بود، دوتا از پادشاهان و بی‌رحم‌ترین شکارچیان طبیعت. امروز ما داستان یکی از بزرگترین درگیری‌های عصر یخبندان رو خواهیم گفت. زمانی که شکارچیان سایه‌نشین و شکارچیان غارنشین رو در روی هم قرار گرفتند. گرگ‌های غارنشین در برابر خرسای غارنشین. خرسای غارنشین هیولاهای یخی ماقبل تاریخ بودند. اونا برخلاف خرسای امروزی نه تنها بزرگتر، بلکه بسیار تهاجمی‌تر بودند. قدرت فک و چنگالاشون هر مانعی رو از سر راه برمی‌داشت. اما گرگ‌های غارنشین استادان شکارهای گروهی بودند. این نبرد قدرت در برابر استراتژی بود. در حالی که گرگ‌ها به دنبال فرصتی برای حمله بودند، خرس تنها فقط یک چیزی رو در ذهن خودش داشت: سلطنت. این خرس فقط می‌خواست که خودش به تنهایی در این زیستگاه شکار کنه. ولی گرگ‌ها با این کارشون مخالف بودند. این نبرد یک جنگ واقعی بود. گرگ‌ها میدونستند که اگر متحد بمونن، حتی یک هیولای غارنشین هم توان مقابله با اونها رو نداره و شکست می‌خوره. اما حتی قوی ترین شکارچیان هم همیشه برنده نیستند. دوران عصر یخبندان در اوج خودش بود. یک دنیای وحشی که در اون تنها قوی ترین ها زنده می‌موندند. در این سرزمین یخزده، گرگ‌ها به عنوان شکارچیان بی‌رحم در بالای زنجیره غذایی ایستاده بودند. اما از میان اینها یک سوال بزرگ پیش میاد:
آیا روز این شکارچیان دوستان انسان‌ها خواهند شد؟ در حالی که انسان‌ها و گرگ‌های غارنشین در این دنیای یخزده دشمن‌های بالقوه‌ای برای هم بودند، یک اتفاق بزرگ در حال رخ دادن بود. به نظرتون ممکنه که این شکارچیان وحشی تبدیل به نگهبانای انسان‌ها بشن؟ و حتی ممکنه که گرگ‌های غارنشین اجداد اولیه سگ‌های امروزی باشند؟ ولی در اصل اجداد سگ‌های اولیه توماکتوس‌ها بودند که راجبشون یه ویدیو کامل درست کردیم که پیشنهاد میکنم حتما بعد این ویدیو مستندش رو ببینید. اگه مستند توماکتوس رو توی کانال ما دیده باشید، متوجه میشید که توماکتوس‌ها به مرور به گروه‌های مختلفی تبدیل شدند که یکی از همون گروه‌ها کندایی‌های اولیه بود که همون اجداد گرگ‌های امروزی میشه. در کل میشه به این نتیجه رسید که سگ‌های امروزی از اجداد دوم خودشون به اسم گرگ‌های غارنشین تکامل پیدا کردند. بلکه نه کل سگ‌ها، بلکه برخی از نژادها. اگه میخواین با تکامل سگ‌های امروزی به طور کامل آشنا بشید، حتما مستند توماکتوس رو توی کانال ما ببینید. در دل یک غار دورافتاده، باستانشناسان به یکی از بزرگترین رازهای عصر یخبندان پی بردند. بقایای یک دسته گرگ غارنشین که به طور مرموز در این مکان‌ها پراکنده شده بودند. اما این فقط یک کشف عادی نبود، بلکه اینها شکارچیان قدرتمند و بیرحمی بودند که حالا به تله‌ای از استخوان‌ها تبدیل شده بودند. به نظرتون قبلا چه اتفاقی در این غار افتاده بود؟ چرا این دسته از شکارچیان وحشی به چنین سرنوشتی تلخی دچار شدند؟ اینجا در این غار یخزده گرگ‌ها نه تنها با دشمنان طبیعی خود، بلکه با یک تهدید مرموز و ناگهانی دست و پنجه نرم می‌کردند. شاید این مرگ‌ها یک تراژدی ساده نباشه. شاید یک درگیری داخلی میان اعضای گله بوده، یا اینکه چیزی بزرگتر و مرموزتر. طبق تحقیقاتی که تا الان از فسیل‌های این موجودات به دست آوردیم، متوجه شدیم که این مرگ‌ها بیشتر به خاطر درگیری بر روی تسلط بر ماده‌ها و رهبران گله بوده. یعنی اونا در سال مبارزه‌های وحشتناکی میان گله خودشون انجام میدادند و حتی این کارها به قدرت گله خیلی کمک میکرد. در دل این کوهستان‌های یخی و در دنیای وحشی که هیچ رحم و ترحمی درش وجود نداشت، یک فرمانروایی وجود داشت که هیچ کس جرأت مقابله با او را نداشت. این سرزمین‌های بی‌رحم در دست گرگ‌های غارنشین بود، شکارچیان بی همتا که هیچ چالشی واسهشون غیر قابل پیش‌بینی نبود. اینجا در میان برف و یخ، گرگ‌ها نه تنها شکارچیان ماهری بودند، بلکه فرمانروایی مطلقی در کوهستان داشتند. اونها با استفاده از قدرت بدنی فوق‌العاده و ذهن تیزشون، قوانین این دنیای یخی رو نوشتند. در سرزمین‌های یخزده‌ای که به شدت و بی‌رحمی شناخته می‌شد، هیچ موجودی نمیتونست بر اونها غلبه کنه. اونها برای بقا تنها به عضلات و دندونای خودشون تکیه نمی‌کردند. گرگ‌ها فرمانروایانی واقعی هستند که کوهستان‌های یخی در هر لحظه از مسیر خودشون رو به استراتژی و همکاری وابسته می‌کردند. با هم و با همکاری شکارهای بزرگ رو به دام می‌انداختند و از هیچ چیزی هم نمی‌ترسیدند. گرگ‌های قارزی شکارچیان بی‌رحم و بی‌صدایی بودند که در تاریکی حرکت می‌کردند. در کمین می‌نشستند و در لحظه مناسب حمله می‌کردند. اما اون چیزی که این شکارچیان را از دیگر حیوانات متمایز می‌کرد، مهارت بی‌نظیرشون در شکارهای گروهی بود. گرگ‌های غارنشین مثل یک ارتش عمل می‌کردند. در هر شکار نقشه دقیقی داشتند و هیچ حرکتی بدون هدف نبود و هر عضو گروه وظیفه مشخصی داشت. برخی تومه رو از مسیر اصلیش جدا می‌کردند، برخی راه فرارش رو مسدود و برخی دیگه ضربه نهایی رو وارد می‌کردند. صبر، دقت و هماهنگی، این سه ویژگی بود که گرگ‌های غارنشین رو به شکارچیان بی‌همتایی تبدیل کرده بود. اونها هرگز تنها شکار نمی‌کردند. در کنار یکدیگر میتونستن تومه‌های بسیار بزرگتر و قوی‌تر از خودشون رو از پا در بیارن. اونها در تاریکی مخفی میشدن، لحظه مناسب رو انتخاب میکردن و سپس مانند یک طوفان مرگبار بر سر تومه فرود می اومدند. اما شکار تنها یک بخش از این نبرد بود. پس از کشتن تومه اونها باید از اون محافظت میکردن، چون این سرزمین پر از رقیب‌های سرسخت بود. گرگ‌های غارنشین شکارچیان وحشی عصر یخبندان بودند، اما در دنیای خشن و یخی اون زمان تنها شکار کردن کافی نبود، بلکه باید زنده می‌موندند. دشمنانی در کمین بودند که حتی قوی‌ترین گرگ‌ها رو هم به چالش می‌کشیدند. یکی از ترسناک‌ترین این دشمنان خرسای غارنشین بود، غولی عظیم با پنجه‌ای که میتونست یک گرگ رو با یک ضربه از پا در بیاره. این خرسا غارهای عمیق رو تصاحب کرده بودند و هر گرگی که بیش از حد نزدیک میشد به تومه‌ای بی‌دفاعی تبدیل می‌شد.
اما خرس‌ها تنها تهدید اونها نبودند. در میان برف‌های یخزده شیرهای غارنشین کمین کرده بودند. شکارچیان نیرومند که در گروه‌های کوچک اما قدرتمند شکار می‌کردند. اگر گرگی از گروه خودش جدا می‌شد، به سرعت تبدیل به یک قربانی می‌شده. و از میان اینها دشمنی وجود داشت که گورکا هرگز نمی‌تونستن از اون فرار کنند. گرسنگی. زمستان‌های طولانی و سخت باعث می‌شد غذا کمیاب بشه و رقابت برای بقا به شدت سخت بشه. گاهی اوقات گورکا مجبور می‌شدن با یکدیگر بجنگند. و این درگیری‌های خونین میتونست گله‌شون رو از هم بپاشه. سرما همه جا رو فرا گرفته. زمین پوشیده از برف، بادهای یخی که همچون تیغ می‌وزند و شب‌هایی که پایان ندارند. اینجا در دل عصر یخبندان گورکای غارنشین برای بقا در برابر بی‌رحم‌ترین دشمن خود می‌جنگند. سرمای مرگبار. زمستان‌های بی‌پایان، یخبندان‌های شدید و کاهش طعمه‌ها زندگی این شکارچیان رو به کابوسی وحشتناک تبدیل کرده بود. گله ماموت‌ها کمتر می‌شد. گوزن‌های غول‌پیکر در جنگل‌های دوردستا پنهان می‌شدند و هر روز یافتن غذا سخت‌تر و سخت‌تر می‌شد. گرسنگی مانند سایه‌ای همیشه همراهشون بود. اما فقط گرسنگی نبود که اونها رو تهدید می‌کرد. در این دنیای یخزده طوفان‌های سهمگین می‌تونستن گله‌های گرگ‌ها رو از هم جدا کنن و گرگی که تنها میموند محکوم به مرگ بود. یا از شدت سرما یخ میزد یا طعمه شیرهای غارنشین و خرسای غولاسا میشد. برای زنده موندن اونا مجبور بودن قوی‌تر، سریع‌تر و باهوش‌تر بشن. گله‌هاشون بزرگتر شد، مهارت‌هاشون در شکار بهتر شد و اونها یاد گرفتن که چطور در این جهنم سفید دووم بیارن. اما حتی با تمام این تلاش‌ها طبیعت همیشه بی‌رحم‌تر بود و همه نمیتونستن از این زمستان مرگبار جون سالم به در ببرن. برای هزاران سال گورکای غارنشین شکارچیان بی‌رقیب کوهستان‌های یخی بودند. اما ناگهان ناپدید شدند. سوالی که پیش میاد اینه که چه چیزی این شکارچیان قدرتمند رو از بین برد؟ با پایان عصر یخبندان جهان تغییر کرد. یخها آب شدند، جنگل‌ها گسترده‌تر شدند و طعمه‌های بزرگ مثل ماموت‌ها از بین رفتند. شکار سخت‌تر شد و رقابت شدیدتر. اما این تنها مشکل اونها نبود. انسان‌ها در حال گسترش بودند. اونها ریاست شکار رو به دست گرفتند و سگ‌هایی رو تربیت کردند که جای گورکای غارنشین رو گرفتند. علاوه بر این برخی از دانشمندان معتقدند که شاید انسان‌ها این گورکا رو شکار می‌کردند. اونم به خاطر پوست بدنشون برای ساخت لباس‌های پشمی. گورکای غارنشین در تله تغییرات گیر افتادند. برای شکار، برای قلمرو، برای بقا جنگیدند اما در نهایت شکست خوردند. یکی از بزرگترین شکارچیان اصلی یخبندان برای همیشه در تاریکی تاریخ فرو رفت. اما شاید هنوزم بخشی از اونها در ژن سگ‌های امروزی زنده باشه. در غرایز شکار، زوزه‌های شبانه و نگاهی که هنوز نوری از گذشته رو توی خودش پنهان کرده. و این بود مستند گورکای غارنشین، شکارچیانی که در دنیای یخزده حکمرانی می‌کردند. اونها با شجاعت و استراتژی در برابر بزرگترین تهدیدات ایستادند. اما در نهایت با تغییرات طبیعت و تهدیدات جدید روبرو شدند و سرنوشتشون به پایان رسید. اما آیا هنوز نشانه‌هایی از آنها در سگ‌های امروزی پیدا میشه؟ شاید تاریخ هنوز رازهایی داره که در دل خودش نگه داشته باشه. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید، چون این کار به ما کلی انرژی میده که مستندهای جذابتری براتون بسازیم. و با نظرات زیباتون به ما بگید که دقیقاً چه چیزی از این مستند شما رو درگیر خودش کرده. و اگه هنوزم سابسکرایب نکردین حتما دکمه قرمز رو بزنید و زنگوله کنار اون رو فعال کنید تا هیچ ویدیوی هیجان انگیزی رو از دست ندید. چون ما هر هفته با یه مستند جذاب برمیگردیم و سفرهای زیبایی به دنیای گذشته خواهیم داشت. و امیدوارم که از این مستند لذت برده باشید. و تا یک ویدیو دیگه خداوند یار و نگهدارتان.